پیر ایداری دنیا یک پسر داره نفقه چند ماهش نگرفته میمونه بس این بچهش میگه که بیا بریم این ناحیه نفقه منو بگیریم بعد بچهش قطیش میروه 6 ماهه نفقهش هم بگیره بعد میگه با من شیمی جینس میخری مادر میخرش فرشکش میخره چه خیلی کته که میگه میخرش وقتی که میان در ایستگاه میستن برای ماشین سوار به جای مقصد رفتن که میسته بعد مادرش دور میسته مادرش او بچه جوی تا زیبی دست میگه با برش میره با ای بعد مادرش با دورتر میره بعد این دفعه میره در آغوش میگم ای مادر ای فرزندی من چی قدر ای من دور میره میگم من ایت عیزا میکشم من ببینم میگن کمبیر چه میاد اوش لب در سرش مونده است ببین فرزند عاقل پدری که ای همو تا مادر به دنیا آمده است قدر او مادر نمیدونه با ای مادر میشرمه امروز هستن در حیات میگم تو مادری من ایت عیزا میکشم هستن خیلی جوان مردو لیکن برای اونها خداوند جنت حرام کرده است حتی در مشام اونها بوی جنت نمیرسه